سلام عزیزانم، امروز میخوام براتون تاجیک پلو درست کنم. مواد لازم برای 4 نفر: برنج 400 گرم، 2 عدد هویج، کشمش به مقدار لازم سلیقه‌ایه، پیاز 1 عدد، 100 گرم گوشت گوسفندی، نمک، زردچوبه، فلفل سیاه، زیره، زعفران، روغن. برنجمون رو خیس میکنیم. یه 10 دقیقه بمونه، بعد میشوریمش. فلفل سیاه، زیره، برنجمون هم میشوریم. کشمش، سه پیمونه آبم میریزیم. نمک هم میریزیم. زعفران، درشو میذاریم تا بپزه.